درود بر شما. امیدوارم که حالتون خوب باشه. امشب قراره که با هم دیگه به دوتا آهنگ پاپ گیلکی، پاپ ترکی و رپ گیلکی و رپ ترکی بپردازیم. تموم شده است این کار. بازم بگم دیگه تموم شده است. بذارید یه چیزی بگم. این برداشت دوم، برداشت اول آقا آهنگاشو آورد، برداشت دومه ولی باش دیگه. ببخشید دیگه شب یلداست، یکم تزیینات ضعیف، انار سیگاری داریم، پرتقال چی میگن کپک زده، بعد دوتا هم سیب سالم داریم. سیب متاسفانه خراب نمیشه به خاطر همین تو خوابگاه خراب نشده، وگرنه اینا هم خراب میشدن. تخمه داریم با کلا سرکی، نمیدونم به چه دردی میخوره ولی گذاشتیم اونجا. یه اسپانسر برنامه میلانو. میشه اسپانسر نباشه؟ ادامه بده. عالی هستی. آقا امشب قراره که موسیقی ترک زمین بخوره. تموم شده است کاری. گیلک قطعا میزنه. قطعا گیلک میزنه. رفتی شاهین نجفی آوردی واسم؟ شاهین نجفی میزنیم. از اون بالاترم بیاری میخوری داداش، میخوری. باشه آقا باشه. اوکراین هم همینه میگه. آره آقا بریم بیایم تا شاهد زمین خوردن ترک باشیم. اوکراین نگو ریپورت. برو بریم. میچومن برایم تا بای کوره همگی ور مره رسوا بگوده همه کسکت عجب شیدایه آی لیلی جان لیلی ای جان جانان لیلی لیلی ترا من خوش دارم از دیل و از جان لیلی لیلی ترا من خوش دارم از دیل و از جان لیلی. خب این آهنگ آقای بهادر بود. حالا کاری نداریم، دور دوم بود، رفت یه رپر اون سری هم زده بودیم. حرف نزن. رپر بعد گیلکی آوردید، الان دست به دامن آقا شاهین نجفی شده که این هم فارسی بود، فقط یه تو رو تی میگه. این شد گیلکی، این مول گیلکی، یه تو رو تی میگه شد گیلکی. آقا گیلکی گویش زبان نیست، معلوم بود کلند. الله اکبر. الان میریم واسه چی؟ ترکی. چون دپ گذاشتی منم دپ میذارم واسه. بهترینو بیار. والا اینو باید معنیشو بفهمید. معنیشو نفهمید سخته ولی میذارم. یه اول داستان کوتاهشو بگو در حد با سانسور صدا و سیمایی. نمیشه یه ذره با سانسور دیگه محتاطانه داستانشو بگو. داستانش اینه که یه درختی هست وسط یه جای ناکجا آباد. خب بعد یه روز میبینی یه دختر و پسر با هم دارن میان طرف این. بعد میگه ای بابا دختر پسر آدم، اصلا آدم نمیاد اینا دارن از کجا میاد. بعد میفهمه که پسر دختر آورده اونجا که بعد حالا این آهنگ از زبان 4 نفره، زبان دختره، زبان پسره، زبان درخت، زبان راوی که خواننده باشه. زبان یعنی از 4 جهت داره یه داستانو تعریف میکنه. حالا معنیش هم واسهتون میذارم انشالله که مورد پسند داورا قرار بگیره. اصلا آره تمام ببین نذاشته برده شاهین. تمام اسم شده. آهنگم پالازاگیس، دختر کوچک 2. بالاچا گیز بالاچا گیز. Bir dənə tənha ağac şəhərdən kənar bitir. Elə bil bəşərin gözündən bu itir bitir bu yaşa qədər. Tənində didik uzun yaşlı yadigarlar, külək əsər yağarlar, yerində durar ağac. Bir gün insanlar qırdığı ailəsi və dostlarına fikirləşərkən yaşayırdı. Güvərirdi, insana gül verirdi. Amma bilək bunu, anlaq olsaydı bəşərdə güllədən pis yaralardır bu güllər. Baharın əvvəlləri, qışın axırları idi. Uzaqdan yaxınlaşırdır bir oğlan
olan bir qız. Ağaca sərinlik gəlirdi, ürək olurdu biz. Aydan ildən bir buralara axı kimdi gələn, kimdi gedən. Gələn varsa kimdi didən, kimdi dələn. Kimdi itirib axtaranı və kimsi bağlamır yaranı. Ağaca yaxınlaşıb gəlib çatırlar qərara. Tutur oğlan qızın əllərindən edir çara. Bax gör Tanrım nə yaradıb, nələrə qadirdir, nələrə. من sana nə qədər inana bilərəm Pəyam. Mənim dağ yarmada əlim yoxdur, amma خب بعد از شکست عجیب غریب خب الان دوباره رپ ترکی داداش شما شکست خوردی اصلا این فارسی بود این گیلکی بود نه یه گیلکی بذار بره یه گیلکی بذار ری شاهین نجفی نماد گیلانه تموم شده. گیلکی بذار ری وایسا وایسا ببین گیلکی. یه دونه رپ رو اضافه کردم آخر سر میذارم فعلا تو پاپ گیلکی بیار جلو آخه نمیشه که تو الان اون می‌خوای- میگی الان اون که می‌خوای مشترک رپ- خونده نه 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 پاپ گیلکی یک برای فرستاده بود اونو بذار باش مرا پیغام بامو کی قدر تو یار میمره لکو جان بینم قاری نبود حسد مرا پیغام بامو کی قدر تو یار میمره لکو جان بینم قاری نبود حسد کی بو گفته تو رو کو کی بگیفتم بیخبر منی ته یاد دیگر همه تی دشمنی دی خیلی که مرا یاد تبدی دستی نظر کی بو گفته تو رو کو کی بگیفتم بیخبر منی ته یاد دیگر آی فیلم بردار سینگه بذارم الیاس Önürzen Özcan ببین میدونم اون اینا درک نمیکنن داورامو درک نمیکنن رای نمیاره ولی میذارم واسه دل خودم خودت های فیلم بردار های فیلم این حرف زدی الان داورا همه رو صفر میدن تا آخر بذار صفر بدم من واسه دل خودم و های فیلم بردار میذارم اینو اولا هم دیگه انتهاش بذار تا آخر بخونم این فاز بگیرم Yarın olmaz bugün, yarın olmaz bütün. Benim ol bu gece. Yazı görse gözüm, kışı unutmaz özüm. Bitmez bu gece. Ötesi mi var yalnızlığı yalnız seninle aldattım kıskandı yıldızlar aşka inanmayanlara seni anlattım karardı ay bırakın beni kendim giderim alıştım artık yalnızlığa bildiğin gibi değilim sevdiğin gibiyim hala seni sevmek intiharda sevmemek ihtimal bile değil aşk elbisesi نه نه آقا که خالی کرد یار نزدم داورامون دیگه اول برمیدارم آقا داورامون تیکه اولو بردارم ولی آهنگ
قوی میذارم که دهن تو رو ببندم. ایلیاس میذارم. در مقابل این اصلا حرف داره امیر عظیمی، در مقابل این حرفی داره واسه گفتن، خودت هم داری میخونی ازم باش. Biri vardı çoktan camımın damlasında duruyormuş orada sanki bir düşmancasına. Sevemez misin? با این محاسبه نمیشه. داورم با این محاسبه نمیشه. محاسبه نمیشه. ولی خواستم بیننده ها ببینن که من میتونستم ببرمش، ولی گفتم ای بیننده بذار حداقل پاپ و گیلکی ببره. رپ و کتر زدید. رپ تموم شده از کارش. آقا ای ناراحتم کردی. این شکست واقعا عجیب بود. ببین از هر نظر هر طرف قبول راه شکست خورده. فیلم بردار لایک نشون میده از پشت صحنه. ناراحتم کردی. بریم این میان برنامه ببینیم برگردیم. حال درست درمون براتون بگیرم حال کنیم. فال مگه انتخابیه؟ خوبه تو اصلا میبر خوبه اصلا بور بزنم. بابا بور بزنم چیه؟ یه فایل میخوام. اصلا میخوام بور بزنم. بور ست. خب مثل من نباشه سرتیتر رو بخونیم. اوکی همه‌شو بازم نمیتونیم بزنیم، تیکه کاملشو ولی میذارم، یه جایشو میخونم دیگه، از یه جا بعد دیگه کامل میذارم. خوبه؟ حافظا در کنج فقر و خلوت شبهای تار تا بود وردت دعا و درس آن نه غم مخور. درست وزن عالی. آقا این نوشته تو بیا بخون ببینم چجوری میخونی. من بلد نیستم. تموم شد. نصیحتی کنمت بشنو و بهانه مگیر. آقا مهراب با توه. هر آنچه ناصح مشفق بگویدش بپذیر. میگه هر چی که تو من نصیحت میکنی تو من میای دیگه بگی مشاوره بده بهم. 3 بار بهت مشاوره میدم وایسا. الله اکبر. ز وصل روی جوانان تو متعی بردار. این چه کجا بابا سانسور کن اینجا رو. چیه؟ که در کمینگه عمر است مگر عالم پیر. از اینجا باید این مدانی چی داره میگه؟ نعیم هر دو جهان پیش عاشقان بجوی که این متاع قلیل است و آن عطا کثیر. بقیه‌ش هم دیگه خودشون میگن بخون بقیه‌اش سخته. داشته شعر نوشته نه هنوز منم نگرفته. شعرهای عالی دارم مینویسم. من اینا رو نوشته. حافظو گرفته. نه داداش حافظو نگرفته. نگرفته که اینا رو نوشته. بریم میام برنامه ببینیم برگردیم واقعا. شب یلدا، شبی که برای همه ما شب مهمیه. اما چرا شب یلدا اینقدر مهمه؟ اصلا چرا بلندترین روز سال رو جشن نمیگیره؟ در لغتنامه معین یلدا اینطور معنا شده: واژه سوریانی به معنای تولد و زایش، یعنی تولد الهه مهر یا همون میترا. خورشید در حرکت سالیانه خودش در آخر پاییز به پایین‌ترین نقطه افق جنوب شرقی میرسه که باعث میشه طول روز کوتاه بشه و زمان شب افزایش پیدا کنه. اما با شروع زمستان و انقلاب زمستانی، خورشید دوباره به سمت شمال شرقی برمیگرده و نتیجهش افزایش روشنایی روز و کاهش تاریکی شبه. در اندیشه و باورهای مردم باستان این افزایش طول روز به عنوان زمان زایش یا تولد دوباره خورشید دونسته می‌شده و سیاهی و تاریکی شب و پلیدی اهریمن رو کنار میزنه. پس در شب اول زمستان که بلندترین شب ساله، به مناسبت تولد خورشید جشن برپا می‌کردند و دور آتیش به رقص و پایکوبی می‌پرداختند. شب یلدا در فرهنگ ایرانی بهانه‌ای برای دید و بازدید و احوالپرسی آشنایانه. دور هم جمع میشن و فال حافظ میگیرن. همینطور شاهنامه خوانی هم در شهرهای مختلف رواج داره.
در کنار این رسم افراد با توسل به برکت‌خیزی و پردانه بودن انار و هندوانه زندگی خودشون رو پر رونق میکنن. به علاوه انار و هندوانه با رنگ سرخشون به نوعی نمایندگان خورشید در شب هستند. وقتی در باورها و رسوم باستانی شب یلدا عمیق بشیم، اون رو چیزی جز دعوت به روشنی، نیکی، شادی و در کنار هم بودن نمیبینیم. این فلسفه‌ایه که یلدا از اون به وجود اومده و پایداریش هم ناشی از همینه. همه این رسم‌ها فقط و فقط برای اینه که یادمون نره میتونیم در کنار هم با شادی و محبت سختی شب رو کنار بزنیم و وقتی با همیم نور صبح رو زندگی کنیم. یلداتون مبارک. یه چالش میخوام برات بذارم. خب این چالش عالیه. چه چالش؟ یه چالش میخوام برات بذارم. بدنی نباشه حال نداریم. نه این چالش رو خودم بعدش اجرا میکنم. خوبه؟ حالا فارسی یا ترکیش دیگه دست خوده، هر جور که دوست داری. اصلا مهم نیست. در خودم خوندنه؟ آره. باید یه آهنگ بخونی. ببین هر چقدر بخونی مشکل صدام گرفته. اشکال نداره. صدام گرفته. اشکال نداره. منم صدام گرفته. فارسی یا ترکیش مهم نیست. ترکی باشه چه بهتر. واقعا از فارسی کم یاد شده تو این برنامه. آهنگ فارسی بود. فارسی. ترکی زیاد پخش شد. گیلکی زیاد پخش شد. خب چی بخونیم؟ ذهنمو بخون. چی میخوام بخونم؟ بستگی به تو داره. ذهنمو بخون. کدوم شادمر؟ احسن. عالی آقا. منم بس اینا شادمر میکنم. ولی باید آهنگ میشه. آهنگ. حله. با آهنگ بزن. خب اینجا چه بخونه؟ آره لا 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 اینجا تو بگو. صبح که تو چشمای تو خیره میشم، زندگی تازه شروع میشه برام. من از با تو بودم به خدا سرد نمیشم، تن تو آتیش برام. تو این اتاق پیچیده روی تن تو، بیا بازم منو تو آغوشت بگیر. دوست دارم وقتی که نزدیک منی، اسممو آروم توی گوشم بگیر. اسممو آروم توی گوشم بگیر. دست من نیست تو عزیز جونم. کپیرایت 100% این یکی دیگه چنل میبنده. یه لبه بردی حالا کپیرایت همون. اینو بابا متنش رو نیستم که. بابا بخون یکی هم همراهیت میکنه. باش. از این گوشه دنیا تا اون گوشه دنیا. این دیگه فکر نکنم کپیرایت بخوره. هر چیزی کپیرایت میخوره. آنی بی کلام یه بار کپیرایت خورده. امکانات. آب داغ ریم یا آشالله منبر کن قهوه. خانم گلای خانم گل برام سخت تحمل، قدمات روی چشما یا به این ور کن. از این گوشه دنیا تا اون گوشه دنیا، چشم بسته برات گل. خانم گلای خانم گل، منو روز که جدایی منو به گریه انداخت. برام بارون چشما با تنین تموم ساخت. خانم گلای خانم گل بسید. حالا صدامو گرم کردم اینو از شادمر بخونم اینجوری. نه نذار بذار این شما بذارم.
اسمشو تقدیر نه اون نه بابا. تقدیر شادمهر. اون خیلی گفت آهنگای ساده رو میکنه تقریبا ساده. میگه که هر کدوم از ما یه جور نگران بعدشه، چجوری صدات کنم تا غمم شنیده شه. هر کدوم از ما یه جور نگران بعدشه، چجوری صدات کنم تا غمم شنیده شه. بریم بیاییم به عنوان آخر برنامه چیکار کنیم؟ به عنوان آخر برنامه، چون ما قبل رای داوره داریم اینو ضبط میکنیم، به خاطر همین نمیدونیم که برنده شده، ولی من میدونم که من برنده شدم. ترکی برنده شده با اختلاف. به خاطر همین میخوام یه حرکتی بزنم، یه آهنگ ترکی گیلکی کردی میذارم واسهتون که دلش شاد داداشم شاد شه، دلش شاد شه، میبازه، افتخار کنه به اینکه ترک با گیلک خونده. حرفای بدی هم میزنه شاید چرخونه، معنیشو نگاه نکن. معنی نمیذاری. Aslan deşir, sensiz yaştır gözüm eşir. Gel bir körpe sancak olur, tutul sine ve iyileşir. میگه دقیقه صبح بزن. منم یارم جلب منم. تا اینجا چی گفت؟ راجع چی در سوال منه؟ میگه ای آهوی شیر من. آهوی شیر من. آهوی شیر. خب آهویی که مانند شیر قویه، زیبارو و مثل شیر قویه. خب بعد اون میگه که بیا سنجاب شو بهت شیر. نه یه چیزی میگه بده، اون نمیتونم بگم. بعد میگه که بدون تو کارم زاره، همچین چیزی. خب میگه بعدش میگه یه روزی یارم به من میرسه. آها چی میشه اگه برسه؟ قیامت نمیشه که برسه. آها. خب گیلکیشو بذار الان، چون میدرسم ترکیو تا آخر بخونه کپی رایت بزنم. ادامه یا گیلکی دقیقا بعد ترکیشه دیگه. لیلومده یعنی چی؟ کپی رایت تا اینجا بود. تا اینجا کپی رایتی بعد این برنامه معنیش کنم. میگه نیست که عجب آدمه. میگه رسم جوانمردی از من یاد بگیر بانو. بعد از اون طرف میگه چی؟ میگه دل من کوچیکه با من دشمنی نکن. اگه همه مثل دشمنم باید من دشمن آره من دشمن نیستم، با من دشمنی که نباید بکنید. راحته. و یه چیزی هم صاحب اتاق یا همون آقای فیلمبردار گفت این کلاسور از اول ترم 1 اینجاست، مال کیه بیاد ببره، گذاشتیم اینجا شناساییشه. کلاسور بی صاحب تو ساعت اداری بیاد. حمدالله هنو خدا بالا سرمه. حمدالله هنو خون تو رگام جاریه. حمدالله هنوزم جون میشه قافیه. حمدالله شکر میکنم تو از ثانیه. حمدالله نراز به خودت خیلی همه چی عقب جلو میره جزرمن. از اول گرفتم داستانو کدیش پدرم گفت بچسب به نقصمش. آرزو کن مثل ساندیس و ککشی سر صف وسط بکنن هر جمعش. هر چی بشه منو شعر با هم کفتیم رابطمون شده دیگه اینه کسب و زخم. همه دارن فستی پاس قبل محرم لطف انا شدن سرگل هیئت.
منتظرن سری شام بیاد، کسی حواسش نیست چی میگن روی منبر. همه چی تکلیفی وگرنه نمیدونه اصلا چی میخواد بعد امشب. سیگرم جفت نیم کیلو آرایش یارو آتیش گرفت تیر روی خدمت. آقا شبتون بخیر، شب یلداتون مبارک، همه چیز اوکیه دیگه. چی میخوای بگی؟ قربان شما، خداحافظ. خداحافظ. بارون اومده یادم با حضور بیشتره، ممکنه هر دفعه اونجوری که میخواستی بیشتره، خاطرم داره خوابو میگیره ازم. دوری و من دیگه ته دنیا، قلبت متقله قافه، من که تو زندگی میشکی نیست، چه دروغی دارم بگم آخه، این همه دوری نواسه تو خوبه نم من. طرف تو بارون نمیاد، نمیشی دلتنگ زیاد، میدونی چند وقت دلم تو رو میخواد. اینجوری نکن با من، هی دوری نکن با من، این شوخی خوبی نیست، من بی تو میمیرم واقعا. اینجوری نرو سخته، چرا قلب تو بیرحمه، کی غیر تو با قلبش این حال منو میفهمه. موندم با عشق و آهم، با چشمای چشم راهم، کاشکی میشد یه قیچی میخور رو خاطرات با من دوست دارم، این بده دوری تازم، این بده که زندم به زور یه رویای دور. اینجوری نکن با من، ای دوری نکن با من، این شوخی خوبی نیست، من بی تو میمیرم واقعا. اینجوری نرو سخته، چرا قلب تو بیرحمه، کی غیر تو با قلبش این حال منو میفهمه. دروغ میگه. چی میخندی؟ دروغ میگیره به خدا. خب چی میشه؟ میخواید یه آهنگ مشترک بزنیم؟ کدوم دیگه؟ هم ترکی داره، هم کردی داره، هم اول ترکیه. ترکی هم از خواب بزن کجا؟ من یه جایی برده بتونید بخونید. ببش. عالی هستی. ببین از این فیلم چون هزاران فوش توش دادیم خروجی بکنم 1-2 دقیقه بشه، اونم در سنواده که اوله. ضبط کردین تمام شد رفت؟ نه آخراشه دیگه. خوب آمیرا گیلکی اگه بلدی گیلکی بخون. گیلکی بخونم؟ امیر آهنگ امیرازی میرونه. همین آهنگو؟ اونو نه. اون نخونم، خب یادم میگیم باشه. گیلکی راحت‌تر فارسی برام خیلی سخته. فارسی بخون بس. فارسی. بردار ببینید. آیتون بده بای بده. خداحافظ شما.